سلام و درود دوستان، امیدواریم که حال دلتون خوب و عالی باشه. میپردازیم به مبحث و آموزش مارکت استراکچر که در سبک اسمارت مانی از اون به عنوان تشخیص تشکیل ساختار در روندها به صورت پیشرفته ترین متد که در پیدا کردن استراکچر از اون استفاده میشه رو یاد بگیریم و شناسایی کنیم. وقتی ما با یک نمودار قیمتی و چارت روبرو میشیم، در ابتدا نیازمند اون هستیم که ساختمان بازار و جهت قیمت رو بتونیم شناسایی کنیم که در چه روندی قرار داریم. ما آیا یک روند صعودی داریم یا یک روند نزولی یا در یک رنج قیمتی هستیم؟ برای مثال ما این نوع از ساختار رو میتونیم به عنوان یک رنج قیمتی در نظر بگیریم. تصمیم گیری بین خریدار و فروشنده صورت نمیگیره و مارکت استراکچر برای ما توی این شکل و شماتیک از بازار اهمیتی نداره و ما در روندها هستش که میتونیم از مارکت استراکچر برای شناسایی تشخیص روندمون استفاده کنیم تا بتونیم وین ریت معاملاتی خودمون رو در جهت روند و اصلاح قیمت ورودهامون رو به بهترین شکل انجام بدیم. به عنوان تعریف در یک مثال کتابی در این شماتیک یک روند صعودی رو مشاهده می‌کنیم که قیمت تمایل داره با شکسته شدن سقف‌ها روند صعودی خودش رو و با به جای گذاشتن کف‌های بالاتر روند صعودی خودش رو ادامه بده و همچنین در این مثال میتونیم ببینیم که یک روند نزولی با شکسته شدن کف‌ها هستش که میتونه سقف‌های پایین‌تر نسبت به هم رو در یک روند نزولی برای ما تشکیل بده و از این جهت استراکچر برای ما معنی پیدا میکنه که ما بتونیم تشخیص بدیم در یک روند آیا ساختارمون استراکچرمون صعودی هستش تا بتونیم در ادامه روند با اون معاملاتمون رو همراه باشیم یا نه در یک روند نزولی قرار داریم و میتونیم معاملات خودمون رو با اون پیش ببریم. به طور پیش‌فرض اگر ما این شماتیک رو یک نمودار کندلی در نظر بگیریم مشاهده می‌کنیم که قیمت با شکسته شدن سقف‌ها این تمایل رو داره که در ادامه با اصلاحی که رو به پایین انجام میده مجدد سقف پیش روی خودش رو بشکنه و به روند صعودی خودش ادامه بده و این برای ما میشه یک استراکچر صعودی و ما میتونیم در جهت روند برای بالا بردن وین ریت معاملاتیمون معاملات خودمون رو در جهت روند ادامه بدیم. برای شکسته شدن سقف‌ها که به اون BOS میگیم یا براک آف استراکچر اون رو میتونیم معرفی کنیم و معنی و مفهوم اون آنچنان برای ما اهمیتی نداره و فقط ما میخوایم بدونیم که در جهت روند سقف‌ها شکسته میشن و اصلاحی که رو به پایین انجام میشه مد نظر ما هست که فقط میتونه یک اصلاح برای جمع آوری نقدینگی و انرژی لازم برای پیش بردن روند صعودی خودش هستش. برای شکسته شدن سقف‌ها ما نیاز داریم که ساختار کندل ها رو با اون آشنا بشیم. برای مثال در این کندل ما این قسمت از بدنه و شکل تصویر رو میتونیم بادی در نظر بگیریم و این خطهای عمودی رو به عنوان شادو در نظر داشته باشیم که حالا میتونه کوچیکتر یا بزرگتر باشه یا در کندل نزولی به همین صورت ما میتونیم اونها رو در نظر بگیریم که بدنه بزرگتر و شادوهای کوچکتری رو در بر بگیرن. برای شکسته شدن این سطح و سقف ما نیازمند این هستیم که وقتی یک سقف میخواد شکسته بشه در روند صعودی یک کندل صعودی با بیشتر از 3 پی بالای اون نفوذ پیدا کنه و کلوز کندل رو ما داشته باشیم تا بتونیم بگیم این سطح برای ما شکسته شد و ساختار جدیدی برای ما شکل گرفت تا این کف جدید برای ما ساخته بشه. برای مثال اگر این اتفاق برای ما رقم نخوره و این شکل برای ما روی کندل ها ظاهر بشه ما نمیتونیم با صرفاً تشکیل این شادو بالای این سطح بگیم که این سطح برای ما شکسته شده و ما نیاز داریم که سطحمون رو از این قسمت سطح آپدیت کنیم و به این بالا انتقال بدیم و مجدد
منتظر بمونیم تا این کندلمون بالای این سطح بسته بشه و الان هستش که ما میتونیم بگیم این سطح برای ما شکسته شده. در ادامه اگر باز مجدد این اتفاق برای ما نیفتاد و قیمت نتونست بالای این سطح نفوذ پیدا کنه، در ادامه ما منتظر میمونیم تا این بار با آپدیت این سطحمون کندل بالای اون بسته بشه و این بار در کندل سوم هستش که با بسته شدن بالای این سطح ما میتونیم بگیم این سطح در این قسمت BOS کرد و این سطح رو برای ما شکسته شدن در نظر بگیریم. فقط دوستان یه چیزی رو در نظر بگیرید، ما فقط برای شکسته شدن کندل در کندل اولی نیازمند این هستیم که 3 پیپ بالای این محدوده بسته بشه و در ادامه در کندل های بعدی اگر قیمت بتونه همین که بالای این سطح به صورت چشمی برای ما مشخص باشه ما اون رو شکست در نظر میگیریم و فقط در برخورد اول هستش که باید 3 پیپ بالاتر از سطح ما قرار بگیره. یک مسئله که میمونه اگر در کندل سوم هم ما این شکست رو نتونستیم با بدنه مشاهده کنیم، منتظر بسته شدن کندلمون در کندل چهارمی هست که برای ما تشکیل خواهد شد و دیگه نیاز نیستش که ما سطح خودمون رو از این سطحی که اینجا تشکیل دادیم آپدیت کنیم و به این بالا بیاریم و اهمیتی نداره که قیمت بالای این سطح بسته بشه یا نشه. در این محدوده از زمان و چارتی که پیش رومون هستش ما نیازمند این هستیم که بعد از تشکیل شدن 3 کندل بعدی بالای این سطح به یک تایم فریم بالاتر، برای مثال اگر در یک تایم فریم 1 ساعته سیر میکنیم به تایم فریم 4 ساعته بریم و مجموع این 4 کندلی که تشکیل شده رو در تایم بالاتر و 4 ساعته که به این صورت برای ما ظاهر خواهد شد و بیشتر از 3 پیپ بالای این سطح قرار خواهد گرفت، اون رو یک شکست در نظر خواهیم گرفت. برای درک بهتر این موضوع من روی چارت اومدم تا چند تا مثال رو براتون بررسی کنم تا متوجه بهتر این موضوع بشیم. ببینید قیمت در اینجا یک سقفی رو برای ما تشکیل داده، ما بالاترین سطحی که تشکیل شده رو روی اون یک خط رسم میکنیم و منتظر شکستن قیمت با کندل و بادی و کلوز کردن بالای اون میمونیم. همطور که مشاهده میکنیم قیمت با این کندل به بالای اون نفوذ کرده ولی نتونسته بالای اون ببنده. مجدد ما سطحمون رو بالای این کندل آپدیت میکنیم و در کندل بعدی هم مشاهده میکنیم که قیمت نتونسته بالای اون نفوذ کنه و در کندل بعدی مجدد ما سطحمون رو آپدیت میکنیم و بعد از تشکیل اولین کندل 1 نفوذ، 2 نفوذ و در نفوذ سوم هستش که کندل با آپدیت این سطحمون بالای اون کلوز کرده و بسته شده و در همین تایم فریم اکتفا میکنه و به ما نشون میده که قیمت کلوز کرده و این سطح برای ما شکسته شده و در مجموع تونسته این کف قیمتی رو به عنوان منشأ که در ویدیوهای بعدی با اون آشنا خواهیم شد برای ما تشکیل بده. برای مثال بعدی این آخرین سقفی هست که برای ما تشکیل شده. به جدای از این مثالی که در اینجا هستش و میتونیم اون رو به عنوان تک کندل برای بیوس کردن این سقفی که داشتیم و به صورت تک کندل با بیشتر از 3 پیپ بالای اون نفوذ کرده و این سطح رو برای ما این سقف رو برای ما شکسته. در ادامه این مثال رو میخوام براتون توضیح بدم که این آخرین سقفی هست که برای ما تشکیل شده و قیمت برای اولین بار نتونسته بالای اون کلوز کنه و با شادو بالای اون نفوذ کرده و در اینجا سطح برای ما شکسته نشده. ما با آپدیت کردن سقفمون به این بالای این شادو مجدد مشاهده میکنیم که قیمت نتونسته همچنان بالای اون کلوز کنه و ما نیازمند اون هستیم که سطحمون رو آپدیت کنیم و منتظر بمونیم تا این کندل بالای این سطح بسته بشه و همینطور که میبینیم در ادامه نتونسته این کار رو برای ما انجام بده و در مرحله آخر با بسته شدن قیمت بالای این سطح هستش و با بسته شدن قیمت در این کندل بالای این کندل هستش که این سطحی که ما در اینجا داشتیم در واقع در این قسمت
تونسته شکسته بشه و این کف محشر رو برای ما تشکیل بده.